میخواد خودشو معرفی کنه من کیم. اون انا علی صاحب السمسامه، من علیم سیف الله صاحب شمشیر، و صاحب الحوض لدى القیامه، قیامت کار همتون با منه، آخر سر به من میرسید. اون لحظه که هر کس بخواد بره بهشت ناپاک را نمیدن تو بهشت. و سقاهم ربهم شرابا طهورا، شراب طهور یعنی نوشیدنی پاک کننده. و سقاهم ربهم شرابا طهورا به ید علی ابن ابی طالب. لذا فرمود انا علی صاحب السمسامه و صاحب الحوض لدى القیامه. روز قیامت کار ما همه با اوست. اخو رسول الله ذی العلامه، برادر پیغمبرم، اون پیغمبر بی نظیر. قد قال اذ اممنی امامه، اون لحظه که امامه به سرم میبست و گریه میکرد پیغمبرم منو اینجوری معرفی کرد، انت اخی، تو برادرمی، و معدن الکرامه، معدن کرامتی، و من له من بعدی الامامه. برا همین امامت با توه، چون کسی مثل تو نیست.